وجه القصة شما را خیلی بدم ما ولی درود زاب زدن چونده چونده به شما جنگه بشین وجه مقول بین حدبی خلعتی دات و القصة وش قصة نه امیرا هم مقول بین حدبی خلعت دا و باز تعریف کت و روچ دیگه امیرا کوچ کت نزدیک مدین رسه خبر به نوشیروان دادگه که حمزه عرب نزدیک بیده پس شاه مدین در نهاد که به استقبال امیر در میدان مدین اوشتاد لشکر امیر ظاهر بید اولی فوج عمر مهدی کربا که نمودار بید چون شاه نوشیروان که نظر کبر مهدی کرب عتق به دیما چه خواجه بزرمه را جست کو که امیر حمزه ایشی هستین خواجه گنا این نیست ای عمر مهدی کرب هستین لشکر سردار لشکر امیر عرب هستین چون عمر مهدی نظر کو به شاه عتق دیما انانی کشت و اشتاد با آواز بلندی گوشتی السلام علیکم نوشیروان پادشاه گوشت خواجه ای شکم بزرگ چه شانی داری که به گندگا من چه اسبا چیرات که گو نیت که خواجه گوشت ای شخص گنو که پس ارجل رسید چون شای اوشتاتا دی چه اسبا پیاده بید سری به زمین ارکو و دعا به جان شاهی کد بر روی عمر مهدی کربی آورد گوشتی ای برادر چه اسبا پرچه ایر نکپی که شاه افت که اکلیم اوشتاتا عمر مهدی گوشت ای چه کسی هستین در نظر من چه ماهی که چه گندگاشی پیاده بود بعد آسوده رسید و آیی هم پیاده بیت و اوشتاد بعد چایی زلخمار رسید بعد چایی سید یمانی بعد هر مرد و نامآورین که چه اسبا پیاده بیت و شاه سلام کد دیگه عمر مهدی کرد که سوار بیتگه چون تمام پهلوانا پیاده بیتن اگه بشان یاد کرتن آوازه دور باشه وجه ایاران عمر امیه چست بید شاه چه خواجه بزرگ مرا جست کو که ای بانک چه کن آواز دگین خواجه گوشت چه شاه ایاران و جهان چراغ لشکر امیر حمزه عمر امیه زمری های نام هستین در وقت عمر امیه پیدا بی اگه با آیه 12,000 بنده زرین کمر اسپان تازی هم به دست هنچوم پیدا کتن شاه جز که ای خواجه اشان پرچه پیاده ما اگن خواجه و پرچه که آیی چو وقت شاهی هستین ضروری هستین که بندگان آیه پیاده بان چون نظر عمر امیه و پادشاه کب ملک جتی سر و زمینی آورد عمر مهدی کربی هم با اسپا نشتاجیتی نره جتی که ای شکم بوزو بیادب زود پیاده و نه با ضرب همه لوگ پاده جنو عمر مهدی گور مجبورم پیاده بیده خدمت کتو شاه کندید وشی خواجه چون نیستن که اول عمر مهدی کرب ما را تعظیم نداد این زمان پرچه پیاده بید خدمت کو خواجه گوشت هر زهری یا پازاری هستی عمر مهدی چه خوپا سنگا عمر امیه پیاده بیده نوشیروان تبسمی کو در همه گفتگوتا که علم اجدیا پیکر درد شاه هفت کشور و ای وزیر بینظیر این چه آوازی هستین خواجه گوشت یا آواز علم حمزه هستین که چو بنده زاده سیاوش با حکم فرمان جت آرگ واس امیر حمزه دیم داتا این توپا به پهلوان ما تهیه کتگو دیم داتا شاه وزیران در گفتگو بیتن که علم نمودار بید در چیر علم شاه مرد میدان تاج بخش وجه سلطان جهان میشه همه پیما وجه
آیگد وقتی که سرکشان عم رسول آخر زمان امیر حمزه بن عبدالمطلب رسه چه عقب آیه 11 برات آیه رستن چون نگاه امیر به چتر پادشاه کپ چه خنک اسحاق پیاده بید و خو و تا نوشیروان چه شام بن اکلمه هرچی خیبریا گفته بیدگتی طلبیتی به سر وتی ایرکو روانی کو شاه به خواجه گوشت امیر چی وشی خواجه گوشت تخت شاهی را شاهی که چه شام من گفته با ادب به سرای ایرکنو کارنی چون نوشیروانا چو ادب آیه دید چه اسبا پیاده بید گوشتی تا تخت چای سراچه امیر دور بکنه پس شاه امیر به یک جا جمع بیتن امیر در پادشاه کرد شاه پهلوان مکر گفت بازی نوقت خلطانی داد و نزد شاهی آورد و شاه هم به دست وط امیر پهلوان امیرا و پهلوانانی عرب خلطی پوشاند گود بعد چایی سوار بیتن به طرف مدین وجه روان بیتن حرکت کو شاه هر مرتبه به خنک اسحاق نظر کد تعریف باز کد و گوشتی که ای خواجه ای چوشین اسبی در روی زمین مبیتن خواجه گوشت همه پیمه که شاه گوشی به همراه نوشیروان دلاوری بیتا که آیا کارون دیوبند گوشن و آیی هم شرین اسبی بیتا و نزد آیی اسبی سک باز شرین بیتا نوشیروان به کرات چه آیا طلبته بیتا آیا نداده چون کارون وصف خونه که اسحاق علیه السلام چه شاهش کو گوشتی ای شاه اسب حمزه بهتر تا اسب منیمه اگر فرمان ببی و اسب حمزه اسب وطیگه ما بتا چینو شاه دیمگو امیرا کتو گوشتی ای حمزه با کارون دیوبند اسب وطیگه تا چینه پهلوان گوشت اگر کارون دیوبند نظر بدانته که اسب هر کس پیش روت اسب دیگه با گرو پچگرک بی به شرط ما تا چینو کارونا قبول کد پس هر دوینا اسبان تا چند آخر خونه که اسحاق علیه السلام چه اسب کارونا پیش رفت عمر امیه تات که لگتی با پشت کارونا انچین جتی چه اسبا ما خاکا کرد عمر امیه اسب گفت پیش امیر یارد حمزه آیه هم به شاه پیشکش داد وشتی ای شاه چون اوصاف اسب بنده تو کتا من باز خجالت بیتم باید که خونه که پیشکش بکنو لیکن اسب دیگه لایق سواری من نیسته اکنون ای اسب پیشکشون کتا چون اشکتون شاه با ای اسبا میل زیادی تر بیتا آیتی پیشکشون کتا انو خداوند تعالی خجالت منیگا دور کنته شاه هما ساعت چه اسبا وتی ایر کبت و با اسبا سوار بید و خوشحال بید جمله شاهان با وط جوشتن پس شاه و حمزه به شهر درد کن در بارگاه رفتن و تختا نشتن و خواجه گوشت ای خواجه حمزه با کجای بنندینی خواجه گوشت هر جا که اجازه بده نوشیروان گوشت که با کرسی کباد گستون باد نندینوی پس خواجه دست حمزه گفت به کرسی کباد گستومی نندین و بانک آش درد اول سپریان و زربافت دور داد طبقان طلاه و نکره زر و نکره یرکو تام وارتو چس بیتن چه اسنای تام ورک عمر امیه یک صحنه زر دوزه در توبره و تیرکو چوکه اما سپره پچکنو که دیتی سپره نگاه کو دیتی یک صحنه ندیتی کمینی کد عمر امیه دست به صحنه دوم بود که اما سپره بند کنو که فریاد جد ای یار پرچی صحنه کن دوزه چو پادشاهی آوازش کو حکمی داد که تمام اسباب سپره با صحنه و کاسان پیشکش عربیان هستند بهشان بخشتن نلوٹونه چه پیش
اشان کسی بگیری به مجردش کنه ای آواز عمر اومه اگر خدا تعالی پادشاهی داده نوشیروانی داده پادشاه 7 کشور و پهلوان همه به محبت و الفت هست و تمام ارکان دولتان تمام حسد و کینه است و ویلکن نیستن که دنبالگیری کنگاتن که امیر حمزه در میانه و نوشیروان در میانه دشمنی را دور بدن یک کینه چیزی حسد بکنن همه چیز دنبالن لیکن چه ترسات چی نتونته دم بزنه و دیگه خبری بکنه واجه فصل 11 چون چند روز چانی آیگ امیر حمزه گوست خبر و پادشاه رسید کباد بن گستم اتکه و گستم اشک زرین کیش بهرام خاکانی زنده گفته و چه پشت ما آرگندی چون شاه آیگ کباد اشکت جمله ارکان دولتی به استقبال آیه دیم دا امیر ورد ای شاه اگر فرمان ببین ما هم به استقبال کباد بیام شاه گوشت روا بی پهلوان چه بارگاه که در نهاد و سر را کباد افتاد جمله مردمان و تیمنا همراه شاه نزدیک کباد رفتند و تاجان وتی به زمین نجدند فریاد آورد که امان چه دست عرب و تیمنا شیر خار و پشمینه بزرگ بیته بر ریکا مسم بیابان پروری بیته باز این وجه سل گنده اینه لکته بله ما نوشون چونکه محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناکوک بیته اصحابی و گناهکاری مردم این 4 پادن لکه گاه هم بد نه هم وش بیشن لکه یہ خاطره کتاب وانگا من بازو وش نبیتم بلنی مانا داستان آدگه نرسی بله منشان ناما نگیرم سلی هم بران کشان لکه گا باز یعنی گنده و یعنی کتاب وانگی نه بل مجبور مردم پر ٹیم پاس واسطه واجن سلامت باتی اللہ مهر